السلام علیکم، خوش آمدین در یک ویدیوی دیگه. امروز شما را پیکنیک ایریای میلجورا را نشان میدیم. این پارک در نزدیک ریوره، خیلی یک جای زیبا و مقبول. اگر بله گبی از ما باور ندارین، خودون چون ویدیو را تا آخر سیل کده و قضاوت کن. ما منتظر چی اینجا؟ ما الان منتظر نان است اینجا که به نان به بچه ها به جمع شنی بخونه گرم کنیم نان بخوریم. جای سیل منیده؟ از تو اره امشب در کجا ماری؟ باید ندارم. چای مخوری یا دیک؟ पिकनिक है ना او پیکنیک نعمت دپس گاڑی نعمت بود نعمت چینل مایلال سابسکرایب کنن چینل خوب سابسکرایب کنن فالوور زیاد شد سایه دادم را یک دوی استاپ میزنم این جای ما میدهت منده؟ آره ها؟ سلام زمانی می چای کردی مخورتی گاریش هم داد تا نزوم آنها گفت روکی کیا نه اول اونجا شیشتا بدید ولی اونجا چوکی ها بس ده اینجا آمده ده اینجا آره metal, yeah? Let's go up here, let's go up here. Look at that, mate. It's beautiful. You like this place? Is it beautiful? Yeah, I mean, Yeah? kind of. Kind of? Yeah, it's a good place to visit. Would you recommend other people to visit? Sure, why not? Yeah. Beautiful water. I want to go swim already. Yeah, we're gonna go around the cafe. Roll. It's gonna make you itchy. Yeah. Look. It's closed. It's public holiday today. So they went on holiday. Yeah, like you. So wrapped up because it's on holiday. It reminds me of Look at that. Pump station. This is a water pump. You know, it pumps water maybe to the neighbors. You can hear it, look. Machine is on in there. the people inside making it. Maybe not.
It's maybe. Oh, this one is as well. این بود ملجورا پیکنیک ایریا. این ویدیو از ما در آخر رسید. تشکر از اینکه ما را همراهی کردین. خداحافظ. See you in the next one.